درود بر شما، چطورید؟ اومدیم با فرست ایمپرشن Kingdom of the Planet of the Apes و عجب اسمی داره، فکر تا دقیقا نکرده بودم. I don't know. نه و آره، میکست. از یه طرف اینو میگن که این فیلم خیلی مهمه به خاطر اینکه ژانر یه تریلوژی عوض کرده، از اون طرف فیلم قرار بوده در هر صورت ژانر عوض کنه و حالت سایفای و دیستوپین به خودش بگیره. حالا کار داره و این صرفا شروع قضیه است. از یه طرف اینجوری که evolution got us into communication که آخرش هم هر چقدر همه چی برمیگرده به صحبت کردن و قدرت تکلم، بازم هیچی در نهایت فرق نمیکنه. بازم همون اوگا بوگا قراره بریم جلو و در نهایت زبونمون رو قرار نیست مثل این که هیچ وقت استفاده کنیم در کنار عقل. و حالا میمون ها چطور این کارو میکنن یا آدم ها. Let's go evolution. جای صحبت داره، یه سری چیزای رندومی نوشتم که بخوام راجعش صحبت کنم. چند تا چیز جذابی داره که بخوام ازشون لذت ببرم و بگم اوکی تو اینجاها داری کارتو درست انجام میدی، ولی از اون طرف چیزایی هم داره که بگم چرا، یعنی what the fuck این داره به کجا میره. مشخصا دایرکشن متفاوتی داره، این ولی اینطوری نیستش که سگانه قبلی رو خراب کنه. اومدم بگم سگانه اصلی، ولی سگانه اصلی در کار نیست. یه دونه کتاب Planet of Apes 1953 یا 63 میاد و از اونجا به بعد کلی انیمیشن داری، تو کلی فیلم داری، کلی کامیک داری، همه چی داری. یعنی تقریبا هر فرمی از میدیوم رو که میتونسته Planet of Apes بگیره گرفته. و من بعد از دیدن Kingdom of the Planet of the Apes Jesus fucking Christ اسمشو میگم Kingdom یا میگم Apes متوجه شدم، به خاطر اینکه حالا جدا از اینکه اصلا اصل قضیه حالا یک کتاب بیشتر نیست و اینا کاری ندارم، انقدر فیلم و همه چیز ازش بود که نتونستم و نخواستم اونطور که باید تو بحرش بیفتم. میدونید شاید این بحث این وسط بیاد که این فیلم بهتره و نزدیکتره به اون اثر اصلی و ادپتیشن بهتریه، این که میخواد بالاخره بره تو فضا، کینگ کونگ تایم ترافل تو خودش داشته باشه، یهو یه کونگ خیلی گنده هست، یهو میخواد کایجو بشه، بعد اژدها داره میاد، اژدها رو میگیره رو کوه، اینا با هم فایت میدن، بعد میمونا به آدما کتاب الفبای فارسی میدن، آدما به میمونا کتاب اینو میدن که یک روز در باغ وحش، و هر کدوم کتابای فلسفی خودشونو دارن. تو کلیت خودش باحاله. این فیلمم مشخصا خب تریلوژیه، اولش دوباره فوکس رو کاراکترها، قراره همه چیز اسکیل اپ بشه، ببینیم چی میشه. اوکی اشکالی نداره، من کلا با این کانسپت قضیه حال میکنم. اوکی خیلی سطحی به نظر میرسه ها، به نظرم کمدی خودش میتونه داشته باشه، ترسناک میتونه باشه، خیلی جدی میتونه داستانشو تعریف کنه، از اینکه چه عقل داشته باشی چه نه، حرومزاده رو نمیشه کاریش کرد، مسئله کنترل گرایی، قبیله گرایی، مالک بودن و این حرفا به عقل و نژاد اصلا ربطی نداره. هیچ وقت اصلا صلحی نخواهد بود که در اون کنار هم زندگی کنیم. آدما کلا خودشون رو برتر میبینن به نسبت هر نژاد دیگه‌ای. نوح شاید بگید الان چرا تبدیل به یه مونکی شدم، بخاطر اینکه یک سری جا پی او وی فیلم هم انگار یک میمونه، یعنی من میمونم و شاید یک سری جاها اونطوری واسم جذاب‌تر شه که ایمونوشن، ولی خب نه من که میمون نیستم، چرا داری اینطوری چیز میکنی؟ یه سری جاها به نظر من اجرای خیلی بده. اگه اون داستان تم بد نباشه، مثلا اون داستان دختره که یه وقت اضافه یا هدر میده سر هیچی و ریپرزنت کردن چیزی که اینطوری که اوکی وات ایور اثبات شد بهم حاجی اوگا انسان ها بد. البته کلمه اضافه یا یک سری جا بگید فیلم اسلو نمیدونم چیزه شاید کارآمد نباشه، همون اجرا صرف اجرای یه جوریه. و قشنگ نوشته بودم که آقا من حس ترانسفورمرزی بهم میداد که خب چطور مخاطب اینجا کانکشن با فیلم قطعا نمیتونه، پس یک کاراکتر دختر میذاریم، یک انسان کلا میذاریم که با اون ریلیت کنه و همه چیشو به میمونا از دست داده. نه ما زمین اول برای ما بود، برای ماست. Like bro, I'm watching fucking Transformers. Who fucking cares about this one fucking dude? Like fucking fuck. ارزش فاک هم داریم میاریم پایین. میدونی همه چی هم یه سه جا انگار میخوای حول محور اون بچرخونی که مثلا به اون اهمیت بدم و نمیگم نمیشه، حداقل بهتر اجرا کن. چرا من یه بعد همچی حسی بگیرم؟ یعنی نمیدونم، من بیشتر قرار منتظر نسخه بعدی بمونم تا اینکه الان این فیلمو بکوبم یا تعریف کنم که در هر دو حالت دچار تغییر بشه. یک ساعت اول فام بود به هر دلیلی که بود، مثلا با سینا میدیم خوش میگذشت، تا می درگیر فیلم شی 4 تا سوال بپرسی یه ذره فکر کنی درجا آف میشه خیلی چیزا. مثلا که میگم
اگه قرار کلی صحنه گشت و گذار داشته باشه این حرفا یا ترکیب چند تا گیم بد باشه انگار، کاش حداقل ایمپکتش از خود فیلم باشه، نه اینکه من اگه بخوام بهم خوش بگذره تو بگم که خب فاول تارنیش راوزن فرام د اشز، اینجا سوار تورنت شد، اینجا داره کرافت میکنه، اینجا داره لور آیتم میخونه که یکم درگیر کننده تر یا لذت بخش تر بشه. مثلا میگم بخششون ورد بیلدینگه که تو اگه قراری یه سری صحنه‌های واکی تاکی داشته باشی برای نشون دادن این انوایرمنت یا هر آنچه که هست، یه خیلیش میتونی با 10 دقیقه کارا رو در بیاری، یعنی اصلا اونقدر وقت نمیخواست. نمیگم اضافه است، یه سری چیزا رو نیاز داشت که جاهای دیگه کارآمد باشه، ولی میدونی هر چقدرم که من این فاز چیزهای رها شده و فضا آخر زمانی دوست دارم، باز یعنی کلا میگم خیلی جاها، نه فقط کل فیلم، توی اون جزئیات هم بین نه و آره میچرخه نظرم. و اینطوری هم نیستم که او مین کاراکتر چون مثلا قوی نبود نمیزد مثلا بد بود، یا نه چون سیکوئل مستقیم نبود فلانه. نه من ایرادی ندارم، اگه هارد ریبوت هم بود باز مشکلی نداشتم، چون میگم ایده باحاله به نظر. از اون طرف مثل اون کلیپ اون موشه هستش که میفته دنبال پول، بعد مثلا رت رئیسو نشون میده همینجوری که وای شاهکار. اگه طرف یه چیزی مثل اون نیست که صرفا یه تشبیه ساده باشه، چیزی فراتر از اون نداره. از یه طرف میگم جذابه که تو مثلا یه سری چیزا رو تو نقش میمون بذاری تا بتونی یه سری چیزا رو بهتر روایت کنی، یا یه چاشنی خاصی بهش بدی که شاید نانسنس به نظر بیاد همینطوری. و میگم اتفاقا احمقانه است که اصلا اون داستان تموم شده بعد بخوای به صورت مستقیم با یه فاصله زمانی کم دنبالش کنی. حالا که دنبال میکنی از تاثیرش بعد چند نسل استفاده میکنی و یه چیز دیگه روایت میکنی که اوکیه. یعنی به نظرم اتفاقا هوشمندانه استفاده کرده بود از اتفاقی که توی اون سگانه افتاده و اینطوری بودی که اوکی اتفاقا خوبه که دارم ادامه‌شو میبینم این حرفا و دوست دارم ببینم به کجا کشیده میشه. و مثلا یه سری کارا رو حالا این وسط جذاب انجام میده، یه سری چیزاش مثلا میگم یکی از چیزایی که باحال بود، حالا خیلی چیز ریزی هم بود، ویلن از وسط فیلم میاد ولی همون اولی که بابای مین کاراکتر کشته میشه تو دیالوگ میشنوی که فور سیزار، منظوری که اوکی وات د فاک. و خب استارت قضیه میخوره که آها این مثلا یه سری چیزای جذابی تو خودش داره که I can argue مثلا اگه توی اون لیر اول سگانه قبلی نبوده یا حالا من میگم اصلی نبوده، همونجا هم میتونستی این سوال رو مطرح کنی. اینجا یه جا اون مرافت سیمه، یعنی همونه فقط یه مقدار بیشتر و شدیدتر با صرف زمانی که گذشته. یعنی مثلا میگم تو همون اولش خود میگه اوکی تحریف شدن سخنهای سیزار و اینکه چه تأثیری میذاره وقتی تاریخ یه شخص رو تعریف کنی، حرفش یه وقتی کات میشه، اینجور چیزا تا یه حدی اوکی. یک ساعت اول حالا نمیگم توی این قضیه خوبه، استارتش اصلا استارت عجیب و غریبی نیست، صرفا اوکیه، مثلا استارتی نیستش که اصلا بخوای اون شکلی رو دنبال کنی. شاید نهایت به واسطه اینکه اون سگانه قبلی رو دیدی 4 تا سوال یا ارزش افزوده از اون اثر رو بیاری که بخوای چیز کنی. چطور یک سری تاریخ نمیخونن که تاریخ یاد بگیرن یا دوری کنن، تاریخ میخونن که تکرار کنن. پروکسیمیس سزار همون نقش کوبا رو داره، نووا همون سزار انگار دوباره یه سری چیزا به شکل‌های مختلف داره تکرار میشه. آخه یه چیزیش که عجیبه، مثلا من میگم آقا راک ها از مین کاراکتر بهتر بود و چقدر چیپ کنار گذاشته میشه به نظرم. بعد اون عقابه بیلداپش بهتر از اون ارتباط بین پدر و مادر مین کاراکتر این حرفا بود. و یک سری جا به نظرم همون بحث است که بارها کردم، چون صرفا یه تم جذاب بود خودش جا داده، دیفالت اثر جذاب نمیشه که من بتونم یهو ارزش افزوده بهش بدم. یهو پلنت اف ایگلز میشه، یعنی what the fuck. حالا اوکی شاید میخوای سمت اون مادر نیچر بری و این حرفا، ولی فیلم کلا 2 ساعت و 20 دقیقه 2 ساعت و 15 دقیقه ایناست. بعد از 2 ساعت و 10 دقیقه دوباره یه ذره فیلم جالب میشه سر ایده هایی که گرفته و مثلا تو پیش خود میگه آها این ایده ها رو من بهش فکر نکرده بودم تو 3 نسخه قبلی، به هر دلیلی که هست، چون نمیدونم چرا فکر نکردید بهشون یا مثلا به ذهنتون نرسیده. حالا هر چقدرم که اون اثر مستقیم نگفتن هم چیزیو، بحث این که انسان ها میخوان همه چی برای خودشون کنن، بعد مثلا دختر اینطوریه که نه it was ours، زمین از اول برای ما بود و خب مانکی الان چیکار کنن؟ go back بی خیال اِوولوشن بشن. آیا اصلا میمون ها و انسان ها میتونن کنار هم زندگی کنن؟ که باعث میشه یه طرف بگی اوکی what a garbage ending، یه طرف اینجوری که خب جینیس، مثلا چقدر هوشمند است، چقدر خوبه و ما باید بریم به یه سیاره دیگه به خاطر اینکه تکاملی رو مثلا باگ به نظرم زیاد داره. یعنی باگ یه سر عجیبه و شاید مثل چیز بمونه خود نسخه اول سگانه پلنت آف ایپس که مثلا حالا اون سگانه رو اگه فقط در نظر بگیری، بازم میگم اون 20 تا فیلم دیگه رو به خیال برای بار 20000م، خود اون اولی هم همینطور بودن
که هاورام واچینگ این قراره به کجا برسه و به نظرم مثلا خیلی خوب جلو میره تو همون فیلم اولم که تو درجه میری سراغ دوم و سوم میگی وا این اصلا چی شد، این اصلا چرا رسید به جیزز، اصلا چی داره میشه. خب ولی مثلا میگم چیزی نیستش که من حس کنم اوکی بعد 7 سال جز این که اوکی یه سری چیزا تحریف شده و همون چیزی که گفتم الان جلوتر، تنها چیز جدید اینه که اوکی الان میمونا برن تو فضا و احتمالاً هم نزدیک شه به اون اثر اصلی یا هر چی که هست. نمیدونم واقعا اونا دوچار تغییر شدن یا نه، کتاب و اینا رو که نخوندم قطعا، یه مقدار انیمیشناش دیدم با یه مقدار سکانس فیلم‌ها دیدم، برن تو فضا و یهو تایم ترافل بزنن و نمیدونم. در نهایت که حالا باید بریم داستان جولیوس سیزار و اسپیس چیمز رو تو نسخه بعدی ببینیم. من که منتظرم ببینم، یعنی من دوست دارم نسخه دوم و بعدیش هم ببینم. من این تریلوژی رو کامل خواهم دید، ولی متاسفانه این نسخه بر من اونطور که باید کلیک نخورد، اونطور که باید لذت بخش نبود. نمیدونم فعلا فرست ایمپرشنم یه سری چیزا قطعا متوجه نشدم، یه سری شاید اونطور که میگن نه مسترپیس شاهکاره، فعلا نمیتونم اینو توش ببینم که یه فرانچایز رو ریدیفاین کرده به شکل شاهکاری فوق‌العاده‌ای. ایولوشن توش هست، ایولوشن. بیشتر برای من شبیه 3 تا فیلم اوکیه، یه فیلمی که به تنهایی اگه من فقط این فیلمو دیده بودم به شدت لذت می‌بردم، ولی خب چون اون سگانه رو دیدم اینجوریام که امیدوارم این به خوبی همون بشه، چه نظر حالا سینماتوگرافی باشه، چه داستانی باشه، چه اینکه مورافت سیم نباشه. آینده مشخص میکنه این اثر چی به چی میشه، ولی چیز دیگه من حس میکنم مثلا این سگانه کامل بشه، سگانه فوق‌العاده هم بشه، یکی از بهترین فیلمایی بشه که دیدم. بازم مثلا این نسخه اول یه سری جاها خب ایراداش هست دیگه، مثلا آقا یه جای سی جی آی مشکل داره. الان مثلا همین سی جی آی بیشتر به نظر میاد سر زمان باشه، نه که سی جی آی بده، چون یک سری جاها اینطوری که خب ایول چقدر خوبه و معلومه که مثلا تیم وی فی ایکس و سی جی آی کامل وقتشون رو داشتن، یه سری جا اینطوری که اون وقت رو نذاشتن، تو تصویر بده قشنگ. برای همینه که میگه از همون اول گفتم نه واره پروکسیموس مثلا جای بحث داشت، اکت یارو اوکی بود. الان رفتم پشت صحنه‌شو دیدم، میتونم که این مصاحبه‌اش و صحبتایی که راجع به مثلا روند ساخت این فیلم کردن و چه بدونم پشت صحنه‌ها رو نگاه کنی فان‌تره، باحاله. کلا یارو خوب نقشه درآورده بود، اون صداش هم به نظرم باحال بود. یه فیلم ویلن نمیخوام بگم جذابی ولی سالید، یعنی ویلن ترتمیزی در آورده بود. در کمترین حالت به فیلم مثلا 3 از 5 میدم، اینطوری هم که اوکی خیلی بخوام چیز کنم 3.5 از 5. شاید یه جا دارم اشتباه میکنم، ولی در نهایت لذتی که من بردم اصلا تکنیکالی از هر نظر تو نگاه کنی این فیلم انقلابه، ایولوشنه. خب 5 از 5. من اون بار اولی که نگاه کردم 3.5 بوده، 3 بوده. حالا باید ببینیم واسه نسخه بعدی چی میشه. شما فیلمو دیدید؟ چطور دوست داشتید؟ دوست نداشتید؟ به نظر شما چطوری بود؟ سگانه رو اصلا دیدید؟ انیمیشن‌های قبلی، کامیکا، کتاب اصلی خوندید نخوندید؟ هر کدوم از اینا واسم کامنت کنید، ممنون میشم. راجع به فیلم صحبت کنیم یه مقدار. فقط اون شکلی که من صحبت کردم به نظرم اونقدر اسپویل خاصی نکردم، یعنی یه سری چیزا شما تریلرش رو ببینید مشخصه همینه، بیشتر از این چیزی نداره. تمش همه چیز مشخصه، قابل پیش بینی، مورافت سیم دیگه، همون 3 تا فیلم قبلیه. حالا یکم داره به یه مسیر دیگه میخواد بره، بعد ببینیم که چیکار میکنه. ولی اگه بازم خواستید اسپویل این دیتیلی بکنید لطفاً اسپویلر بزنید تو کامنتاتون. دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردین، این حرفا، و شب و روزگار خوش.